سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. تا حالا براتون پیش اومده که کلی کار دارین، مهمون میخواد براتون بیاد و دلتون میخواد یه کیک ساده و خوشمزه هم درست کنین، از اون کیکایی که کار خاصی نداره، مواد خاصی نیاز نداره و خیلی هم سریع آماده میشه. امروز میخوام یه کیک ساده و خوشمزه بهتون یاد بدم که هم سریع آماده میشه، هم بافتش هم خیلی نرم و لطیفه، به اسم کیک شیر داغ. با من همراه باشین. برای درست کردن این کیک اول زرده و سفیده تخم مرغ رو از هم جدا کنید. وقتی که سفیده و زرده رو از هم جدا کردیم، سفیده رو با نصفی از شکر میزنیم تا فرم بگیره. سفیده رو میذاریم توی یخچال و زرده رو با بقیه شکر و وانیل میزنیم تا کرمی بشه. وقتی که زرده رو خوب زدیم، شیر داغ رو اضافه میکنیم. نیازی به این نیست که شیر جوشیده باشه، گرم باشه کافیه. بعد اونم روغن رو اضافه میکنیم و هم میزنیم. آرد رو بیکینگ پودر رو که با هم مخلوط کردیم به مواد قبلی الک میکنیم. تو چند مرحله این کار رو انجام میدیم و به آرومی مواد کیک رو مخلوط میکنیم به حالت دورانی. وقتی که آرد رو تو چند مرحله اضافه کردیم، در آخر سفیده تخم مرغ رو به مواد کیک اضافه میکنیم و در حد مخلوط شدن هم میزنیم. قالب رو چرب میکنیم، آرد پاشی میکنیم و یک لایه از مواد کیک رو میریزیم. کمی پودر کاکائو روی مواد الک میکنیم که کیکمون خوشگل تر بشه. این کار رو مرحله به مرحله تکرار میکنیم. وقتی که همه مواد کیک رو ریختیم، چند بار قالب رو به کف سطح کارمون میکوبیم تا اگر حبابی داره خارج بشه. کیک رو داخل فرن میذاریم به مدت حدود 35 دقیقه. به همین خوبی و خوشگلی از قالبمون جدا میشه. بافت خیلی خوبی هم داره. امیدوارم که درست کنید و لذتش رو ببرید.